آقا سلام ارادت. این پارت دو ویدیو قبلیه که با هم دیگه داشتیم. تو این ویدیو میخوام بیشتر راجع به اینکه ما چجوری اولین شغلمون رو بگیریم و به راحتی و بدون هیچ دردسری، نمیشه گفت بدون هیچ دردسری، بتونیم حداقل با کمترین دردسر و در سریعترین زمان ممکن بتونیم اون شغلی که مد نظرمون هست رو بگیریم. خب صادق جان، من یه چند تا سوال دارم راجع به این با موضوع. اینکه اولیش و مهمترینش که من اینجا یادداشت کردم اینه که معدل اصلا مهم هست یا نه تو این قضیه. اه، ببین خب مرسی آریان سوال پرسیدی. قاعدتا معدل خیلی مهمه. به کار اول معمولا معدل از همه کارهای دیگه مهمتره. اگه بخوای مثلا بری کاری مثل همین اینوستمنت بانکینگ بگیری، یا بخوای بری مثلا کاری مثل کانسالتینگ بگیری، کانسالتینگ کارش کلا خب پس اینوستمنت بانکینگ بچه‌ها فکر کنم فهمیدن حدودا چیه. اینوستمنت بانک را میان کلا دپارتمان های مختلفی داره. یک بالج براکت اینوستمنت بانک که مثلا اه، مثل مهم. گلدمن ساکس، حالا یا کلا بانک های سرمایه گذاری دپارتمان های مختلفی داره. مثلا یک دپارتمانش کلا میاد کارهای M&A انجام میده، یه دپارتمان دیگه IPO انجام میده. یه دپارتمان دیگه دارن که کلا ویلث منیجمنت مثلا برای آدمای پولدار که مثلا بهشون میگن های نت ورث individuals، یعنی کسایی که بالای مثلا 1 میلیون دلار اینوستبل اسید دارن، یا مثلا اولترا های نت ورث individuals که توی آمریکا مثلا 30 میلیون دلار به بالا. که مثلا اینا میان برای اینجور افراد کلا کارهای ویلث منیجمنت انجام میدن، کارهای مثل اینکه پورتفولیوشون رو مثلا درست میکنن. خیلی هدف برای این آدما این نیست که به قول معروف ببخشید از اون معدله داریم یکم دور میشیم ولی برمیگردم دوباره. درسته. هدف برای اینجور آدما این نیست که شما پورتفولیوشون رو خیلی رشد بدین. هدف اینه که کپیتال پریزرویشن داشته باشین، یعنی که اون پولی که دارن رو نگه دارین براشون. چون این مثلا تورم زیاده، بالاخره همه اینا هسته. یک مثلا تیمی باید داشته باشین که آدمای مختلف توش هستن. مثلا شما آدمایی دارین مثل CFA، کسی که میدونه چجوری بزرگ کنه اون پورتفولیو رو، ولی همزمان فاینانشال پلنر میتونین داشته باشین، میتونین لویر داشته باشین. بیشتر مثلا کارهای سکسشن پلنینگ، یعنی که مثلا اگر یک خونه ای هسته چجوری این ارث مثلا به بچهش میتونه بده و همه این کارا رو به قول معروف مثلا یک آدم پولدار چجوری میتونه اون سرمایهش رو نگه داره یا حتی یکم بزرگ کنه و این سرمایه رو به نسل بعدی منتقل کنه. کلا مهم. کار wealth management اینه. که مثلا بانک های سرمایه گذاری اینم آفر میدن خیلی وقتا. و دپارتمان دیگه هم که دارن هم سیلز اند تریدینگ، تریدرها هستن. مثلا تریدینگ دسک هست، فیکس اینکام، اکویتی حالا و وسط ترید صحبتت، میکنن. برای اینکه چون تو موضوع قبلی تو پارت قبلی توضیح داده بودی، صرفا برای اینکه واضح سازی شه، اینا تو قسمت بای سایت هن یا سل سایت؟ اینوستمنت بانک کلا سل سایده. تمام. اینوستمنت بانک سل. آره. مهم. که بای ساید، کلا بای ساید ها کسایی هستن که پول افراد رو دارن سرمایه گذاری میکنن. میدونم که تو میگی که wealth management هم داره پول wealth manage investment bank as a whole، یعنی که در کل investment bank sell side، مهم. ولی wealth management میشه گفت که buy side، به خاطر اینکه داره پول افراد رو سرمایه گذاری میکنه. و خیلی وقتا هم تو میتونی حتی independent wealth manager ها رو ببینی. مثلا کمپانی هستن یا فرم هایی هستن که میان مثلا یک تیمیه، تو مثلا میری CFP میگیری، مثلا میشی Certified Financial Planner، میری با یکی که CFA داره درسته. وصل میشی، با یکی که CPA داره و یکی که لویره. 4 نفر میاین یک فرمی رو درست میکنین و بعد میرین مثلا یک با آدمای مشخصی شروع میکنین که به مهم. قول معروف تارگت آدینس قرارشون بدین. مثلا برین مثلا ورزشکارا یک نمونه خیلی بارزن، یک پول خیلی گنده رو میگیرن در طی مدت کوتاه مثلا 10 سال، ولی نمیدونن چجوری از پولشون درست استفاده کنن و پولشون رو نگه دارن. یا و همین پزشکان مثلا فکر خب میکنم. ورزش
کسایی که پزشکا خب یه کریر بزرگی دارن. تو مثلا تا خیلی سال میتونی کار کنی و معمولا پولتو میتونی خوب نگه داری. مثلا ورزشکارا کلا میبینید 15 سال میتونن ورزش حرفه‌ایشون رو داشته باشن و اکثر این آدمایی که نمیدونن که چجوری پولشون رو درست استفاده کنن و از دست ندن. خب و من همین فکر خیلی به میکنم حالا وقت وسط منیجر نیاز دارن. صحبتت، من فکر میکنم واسه پزشکا همین قضیه هسته، چون بیشتر تایمشون اگه نگاه کنین یعنی در طول زندگی اینا در حال تحصیل کردن و اینکه چجوری این پول رو سرمایه گذاری کنن تو و تو چه حوزه‌ای حتی سرمایه گذاری کنن رو نمیدونم، متاسفانه البته. و این صد فکر صد میکنم درصد که آره. و فکر میکنم که خب مثلا نیازه که یه گروهی به اینا به قولی راهنمایی کنه و مشاوره بده تا بتونن به قولی پولشون رو سرمایه گذاری کنن و حالا یا نگه دارن، حتی چون ممکنه حتی از دست بدن، چون وقتی شما ندونی کجا سرمایه گذاری کنی ممکنه که باعث بشه که شما اشتباه سرمایه گذاری کنی. پس این فکر میکنم اینم یه گروهیه که شاملش بشه. درسته؟ هر آدمی میتونه، مثلا ویلث منیجرها باید سعی کنن که هر آدمی که ممکنه که های نتورث ایندیویدوال باشه، یعنی مثلا از یه حدی بیشتر اینوستبل اسید داشته باشه رو تارگت قرار بدن. مثلا تو میتونی دکتر باشی، بازیگر باشی، اتلیت باشی، لویر باشی. اینا مثلا میبینی که کسایی هن که خب خیلی تو کار خودشون آدمایی هستن که بلدن و میتونن پول خوبی در بیارن، ولی بعد نمیدونن که چجوری از این سرمایه پوله گذاری بتونن کنی. بیشتر کنن پولو یا نگه دارن و به نسل بعدی بدن. به همین منظورم اینه که کلا ویلث منیجمنت این کار رو انجام میده و یک شغل خیلی خوبی هم هست. یعنی خوبی ویلث منیجمنت اینه که شما مثلا ممکنه اولش سخت باشه که این آدما رو پیدا کنین، ولی وقتی که پیدا میکنی، وقتی که اون پورتفولیو یا همون آره پورتفولیوتون رو دارین یا همون بوکتون رو، بوک آف بیزینستون رو دارین، این تو مثلا اگه که میری الان wealth management میری مثلا این کلاینت رو الان پیدا میکنی، این کلاینت با تو میمونه دیگه. هر سال تو مثلا داری 0.5% تا 1% بستگی داره که حالا چقدر این سرمایه داشته باشه. هرچی بیشتر سرمایه میاره داخل فرم تو کمتر باید شارژش کنی که درست. بتونی رقابت کنی با wealth management های دیگه. ولی در کل تو مثلا این 0.5%، 1%، 1.5% هر سال داری از این کلاینت میگیری. یعنی تو یک بار تلاش کردی که بیاری داخل اونو، ولی تا ابد داری همینو استفاده میکنی. یعنی همین مثلا ویلث منیجمنت یک شغل خیلی چیلیه. مثلا شما میبینی که مثلا کسایی که 20 سال تو این بیزینسن 4 ماه اصلا در سال کار نمیکنن. مثلا میبینی یک سر اینا توی گالف کورس مثلا دارن گلف بازی میکنن و دارن اونجا خب یک جای خیلی خوبه برای نتورکینگ، به خاطر اینکه آدمای دقیقا. پولدار رو گلف بازی میکنن و اینا هم که بخوان آدمای پولدار باشون بیشتر کانکت بشن مجبور مثلا میرم گلف بازی میکنم و تو اون محیط شغل خودشون رو قرار میده. اوکیه. حالا اتفاقا آره. بحث رو جذاب کردی، یعنی برمیگرده دوباره به همون سال اول که ما چجوری وارد این حوزه ها میتونیم بشیم و حالا حتی عقب‌تر که مثلا از طریق دانشگاه به قولی معدل چه تأثیری میتونه داشته باشه و چه کارهایی که کلا میتونیم انجام بدیم تا تاثیر این که ما هر چه سریعتر به این پوزیشن ها برسیم بیشتر شه. خب ببین دانشگاه، خب همونجوری که گفتم سعی کنی که در طی دانشگاه تا جایی که میتونی اینترنشیپ انجام بدی. وقتی که یکی میبینه مخصوصا تو بحث مثل فایننس، چون که با پول سر کار داری، اگه یکی بدونه که تو بلدی کارتو اینا، خب خیلی راحت تر میتونی شغل رو پیدا کنی، چون که بالاخره ریسک کار برای اون آدم کمتر میشه که تو رو هایر کنه. پس اینترنشیپ خیلی مهمه. تو حوزه کورس مثلا البته چه دیگه، کورسای درسته؟ تو همون حوزه به توی قولی تحصیلی آره که داری دیگه. انجام میدی. چون من مثلا آره میبینم بچه ها به قولی حالا ما بین صحبت مثلا کارهای جنرال انجام میدن، اینا که دیگه به دردی نمیخوره در واقع. کمکی هر میتونه کاری بکنه. از هیچ کاری بهتره. هر کاری از هیچ کار بهتره. یعنی که آها. اگه که نمیتونی کار تخصصی هم بگیری، بازم باید ببینی اوکی من اگه که این کار جنرال انجام ندم، چه کاری میتونم به جای این انجام بدم و آیا اون کار دیگه میتونه. مثلا من اگه این کار جنرال انجام نمیدم، میتونم برم پایتون یاد بگیرم، میتونم برم اکسل یاد بگیرم، اکسلمو بهتر کنم. اگه که بتونی اکسل تو خیلی خیلی بهتر کنی، شاید از کار جنرال بهتر باشه که بری انجام بدی. ولی اگه که کار جنرال نکنی ولی بشینی بخوابی مثلا توی خونت و فیلم نگاه کنی و اینا، خب کار درسته. جنرال باز بهتر. حداقل داری اون سافت اسکیلات رو قوی تر میکنی، اینترپرسونال اسکیلات رو داری قوی تر میکنی. به تو همین سی وی هم پس ممکنه کمکمون کنه.
ببین تو سی وی ممکنه که مثلا تو اگه که رفتی یه یعنی کار مثلا رندومی انجام بخوایم دادی. بذار اینجوری بگم، مثلا بخوایم تاثیرگذار بودنش رو به عنوان یه درصدی بگیم، مثلا 20% تاثیر ممکنه داشته باشه. اگه که هیچی دیگه نداشته باشی آره حتی بیشتر از 20%. ولی اگه که مهم. چیزهای خوبی داشته باشی تو سیویت که بتونی اونا رو بیشتر بزرگ کنی، خب ممکنه که اون درصد تاثیرگذاری بیاد پایینتر برای مثلا کارهای دیگت. ولی در کل که بگم پس اینترنشیپ خیلی مهمه. معدل به یک سری کارهای خاص مثلا مثل کانسالتینگ، مثل اینوستمنت بانکینگ، مثل مثلا بخوای بری بای سایت مستقیم، مثلا پنشن فاند ها معمولا مستقیم استخدام میکنن، لازم نیست بری سل سایت بعد بری بای درسته. سایت. پنشن فاند معمولا مستقیمه. پرایوت اکوتی های کوچیک‌تر که بهشون میگیم بوتیک شاپ ها مهم. معمولا مستقیمن. تو میتونی مثلا مستقیم واردشون بشی که خب اینا همه معدل براشون خیلی مهمه، مثلا که بعد بالا باشه. خب ولی اصلا معدل اگه میخوای خوب بری که کار، الان بحثش اومد، خیلی عذر میخوام، معدل خوب که الان بحثش اومد از چه حدی به بالا معدل خوب به حساب میشه؟ یعنی از چه حدی رو، چه نمراتی رو قبول دارم؟ مثلا برای مثلا کانادا خب که سیستمش معمولا 4 یا 4 و 3، درسته. مثلا بالاترین معدل. مثلا تو دیگه میگن که مثلا دیگه تقریبا شانست خیلی خیلی میاد پایین، نزدیک صفر میشه اگه معدلت بره پایین 3.5. 3.5 دیگه معمولا اون کات آف ترشولد، مثلا کات آفشه که تو مثلا حداقل باید 3.5 باشی که بتونی یک رقابت کوچیکی داشته باشی. اگه مثلا فکر مثلا بری خب کنم 3.7، 3.8، 3.9، 4 حتی، مهم. خب اونا بهترن دیگه، یعنی اونا 100% پس میتونن راحت تر کار. مینیمومش همون 3.8 داره. نگفتم 3.5. 3.5 اگه سه و پایین تر نیم باشی تقریبا بعد دور یک سری کارا رو کلا باید خط بکشی اول مهم. کار حتی. مگه اینکه بعدا بری مثلا یه ام بی ای بگیری از یک دانشگاه خوب، بعد بتونی دوباره شانس اینو داشته باشی که بتونی بری کاری که به معدل بالا نیاز داره. مثلا بخوای بری کانسالتینگ مثلا ام بی بی که مکنزی بین و باستون بی سی جی هم باستون کانسالتینگ گروپ، مثلا اونا همه معدلای 3.8، 3.9 اینا. مهم. اینوستمنت بانکینگ مثلا دوباره همون 3.7، 3.8، 3.9 اینجوریه. مگه اینکه بری مثلا بوتیک، مثلا بری اینوستمنت بانکینگ ولی بری بوتیکش مثلا یک متوجه شرکت شدم. کوچیک‌تر، مثلا اونا معمولا فکر با میکنم 3.5 هم پوزیشنای اوکیه. بعد فکر میکنم پوزیشنای کمتری هم، یعنی به پایین تری رو بهت میدن، درسته؟ این نسبت مثلا دو نه نفره که تو همون بوتیک مثلا قراره بیان، یکی اگه معدلش بالاتر باشه یکی پایینتر، خب اونی که دوباره معدلش بالاتر رو قبول دارم، یعنی میخوام بازم یا اصلا نگاه نمیکنم. پوزیشنت فرقی نمیکنه. اگه اکسپت بشی تو مثلا اینوستمنت بانکینگ شروعش اینوستمنت بانکینگ انالیسته، تو میشه اینوستمنت درسته. بانکینگ انالیست اگه فول تایم بشی. اگه که مثلا اینترنشیپ داری انجام میدی معمولا بهش میگن اینوستمنت بانکینگ انالیست، مثلا اینترن، یا باش میگن مثلا جونیور اینوستمنت بانکینگ انالیست که اینا معمولا پوزیشن اینترنشیپه که دارن. ولی اگه فول تایم استخدام بشی نه مهم. دیگه، تو کارت با یکی دیگه که اینوستمنت بانک انالیست یکیه توی همون شرکت، یعنی تو پوزیشن چقدر پایین جالب. تری نیستی. آره. معمولا توی کلا بخوام بگم توی فایننس پایین ترین پوزیشن انالیست، بعد مثلا میشه اسوسییت، بعد مثلا انالیست، سینیر انالیست، اسوسییت، سینیر اسوسییت، بعد مثلا میتونی بشی وی پی. حالا شرکت های مختلف اسمای مختلفی دارن، مهم. ولی فرقش توی اکویتی ریسرچ یا کلا تو کارهای ریسرچ. تو اول اسوسییتی بعد میشه انالیست. مثلا اول با اکویتی ریسرچ اسوسییت شروع میکنی، بعدا میشی مثلا سینیر اکویتی ریسرچ اسوسییت، یا مثلا مستقیم میشی اکویتی ریسرچ انالیست منتها در بقیه یا اول ریسرچ از به قولی آنالیزگر شروع میشدی، انالیست. درسته؟ و اکثر اینکه تا جایی که من یادم. آره. حالا برگردیم به موضوع قبلی که گفتیم معدل 3.5 از 4 حداقل، اینو بخوایم به حالا معدلی که بچه که تو ایران تبدیل کنیم، فکر می‌کنم از 18 اینا میشه دیگه، درسته؟ از 20 در نظر بگیریم از 17 18 ممکنه. ببین آره، ولی خب من چیزایی که دارم کلا میگم، من دارم سیستم کشورهای جهان اول رو توضیح میدم. بچه ایران درسته. ممکنه خیلی براشون متفاوت باشه این کار، چون من تو ایران هیچ وقت کار نکردم. من نه نه، همونجوری صرفا که خودت هم منظورم اینه میدونی من که تقریبا درسته کاملا، ببخشید آره. وسطم، صرفا منظورم اینه که کسی که از ایران میخواد اپلای کنه اینور،
معدلش بالاخره طبق آه. اونجوری حساب که میشه، میگم از 20 که بخوای حساب کنی تقریبا 17 18 میشه دیگه، درسته؟ یا اینو دقیق باید آره حالا مثلا بررسی بشه. مثلا 18 مثلا، آره مثلا 18 و مثلا نیم اینجوری مثلا میشه. ولی مهم. خب خیلی سخت و یکی که تو ایران درس خونده بتونه مستقیم هایر بشه با یکی از طریق یکی از اینوستمنت بانک ها یا کلا هر درسته. شرکت اینجا. معمولا اتفاقی که میفته اینه که به بچه ایران باید بیان اینجا یک درسی چیزی بخونن، مگه اینکه مثلا یکی دیگه واقعا خیلی اکسپیرینس خفنی داره، مثلا رفته دیگه بهترین شرکت های این حتی همون تو فقط ایران کار کرده. درسته. این فقط بفهم. قضیه راجع به ایرانه یا؟ نه دیگه این کلا به هر، کلا مثلا تو چون سیستم مثلا این آمریکای شمالی انقدر پر رقابته. من چون من خودم تو کانادا کار کردم، من دارم مهم. اینجا رو میگم. یعنی تو از هر کشور دیگه بیایم احتمالا همینقدر سختی داری، نه فقط از ایران. درسته. و مثلا مگه اینکه دیگه CFA داشته باشی، مثلا اون دزیگنیشن هایی رو داشته باشی که به قول معروف اینترنشنالن. اونجوری اگه باشی ممکنه در شرایط خیلی خاص بتونی مستقیم توی یک بوتیک شاپی کار بگیری، ولی محاله که بتونی تو گلدمن ساکس مثلا کار بگیری مستقیم. تو از همین کاناداش هم بری درس بخونی احتمالا نمیتونی کار بگیری و بری یک یک استلار باید باشه به قول معروف. اون CV یا همون رزومه که داری باید خیلی خاص باشه که بتونی درسته. تو اون. و من شخصا هیچ توصیه ای نمی کنم که کسی بره به این شرکت یا به اون شرکت کار کنه، چون هر شرکتی یک خوبیایی داره یک بدیایی داره. تو اگه بری به یه استارتاپ کار کنی، یک بوتیک شاپ، تو خیلی راحت‌تر میتونی به قول معروف پروموت بشی و بری بالا. و خب میتونی حتی یک به قول معروف پارتنر اون شرکت بشی اگه درسته. که خوب کار کنی و اگه شرکت جوون تری باشه. از ولی همون اگه تو طرف بری مثلا توی از همون طرف ریسکش هم میخوام بگم بالاست دیگه، درسته؟ ریسکش، ببین ریسک مهم نیست. تو برای اینکه پول خوبی در بیاری تو باید بتونی با هر کاری که میکنی باید اونرشیپ داشته باشی تو بیزینس. مهم. از طریق اونرشیپ یعنی که یک قسمتی از بیزینس مال تو بشه. در این صورتی که پول دارم تو اگه بری تو گلدمن ساکس کار کنی، اولا که خیلی سخته که بری اصلا بالا پروموت بشی، چون همه آدمای خیلی خیلی خاصی دارن کار میکنن اونجا. پس احتمالی که تو بتونی به قول معروف بری بالا خیلی کمتر میشه. مهم. دو اینکه پولی که خیلی داری ساعتهای زیادتری کار میکنی شاید، و در نهایت میبینی که اونقدر پول خاصی نمیگیری برای ساعتی که داری کار میکنی. ولی در چیز دیگه نکته مثبتش اینه که اسم گلدمن ساکس میاد رو CVت. خب مهم. بعد میتونی هر کار دیگه که دوست داشتی یعنی بدیا و خوبیایی داره دیگه هر کاری که میکنی یعنی. کاملا درسته. بعد اینکه سوالی که حالا دوباره پیش میاد راجبه به قول همین مسئله اینه که چه اسکیلایی به درد میخوره. مثلا من الان همزمان با درسی که دارم میخونم وقت اضافه دارم اینو بشینم حالا همونطور که خودتون قبلا گفتین اکسل کار کنم، مثلا پایتون کار کنم، چه به قولی اسکیلایی میتونه بهم کمک کنه که رزومه‌مو بتونم قوی تر کنم. ببین بستگی به کاری داره که میخوای بگیری. اگه که نمیخوای مثلا بری کار مثلا انالیست بشی جایی، نمیخوای تحلیلگر بشی، تو لازم نیست بری چیز خاصی یاد مثلا حتی اکسل اونقدر قوی داشته باشی یا اصلا پایتون لازم نداری کلا پروگرامینگ لنگویجی. ولی اگه میخوای از اون ور بری کارهای ریسرچ یا کوانت ریسرچ انجام بدی، خب خیلی مهم میشه اون مثلا اکسل. و بعد اول با خودت، چیزی که من میگم اینه که با خودت تصمیم بگیری که تو چی اصلا دوست داری، چون مشکل اینه که مردم نمیدونن که چی دوست دارن. اگه مهم. بدونی چی دوست داری، خب و این سخته که بدونی. یعنی من کسی رو بلیم نمیکنم، کسی رو سرزنش نمیکنم که نمیدونه که میخواد چیکار کنه. من خودم هم شاید درسته. همین الان من الان خودم بپرسی ندونم دقیقا چی میخوام. ولی دقیقا چیزی که هسته اینه که با تجربه پیدا کردن بیشتر میتونی یک جورایی بفهمی که به چی بیشتر گرایش داری. مثلا یک کاری مثل ریسرچ واقعا به کسایی که اینترپرسونال مثلا اسکیل های خیلی خاصی ندارن، خیلی دوست نداره با مردم حرف بزنه، میره مثلا اگه بری تاپ داون یا کوانت ریسرچ انجام بدی معمولا
من انجام دادم دیگه. مثلا تو با کسی صحبت نمیکنی و تو داری کد تیم میمیسی ورک و نیست داری دیگه، تحقیق درسته؟ انجام. تیم ورک هست، چرا؟ تو مثلا داری یک چیزی پابلیش میکنی یا داری یک بالاخره یک کاری رو انجام میدی، تو باید با یک آدمای دیگه همزمان کار کنی. ولی کلاینت به قول معروف، مگه اینکه بعد بری هی بالاتر و بالاتر تو اون شغل، مهم. بعد بتونی با کلاینت حرف بزنی مستقیم، یا بتونی مثلا جلسه بذاری و اینا. وقتی که معمولا تو این شغلا بالاتر که میری، اون کلاینت فیسینگ بیشتر میشه و میتونی بیشتر حرف بزنی با مشتری و اینا. ولی در چیزای پایینتر خیلی خیلی کم پیش میاد که تو اصلا کار خاصی اونا دیگه. مثلا شغلای واقعا یا کسایی که مثلا میگم دیگه، یکی اینکه خیلی عدد مدد دوست دارن کار کنن باشون، درسته. و خیلی هم دوست ندارم با مردم حرف بزنم، به اونایی بیشتر. ولی اگه میخوای مثلا یک چیزی این وسط ها باشه که هم حالا عدد توش هسته هم حرف زدن هست، مثلا پرایوت اکویتی، ونچر کپیتال یا همون وی سی، پنشن فاندا، مثلا کلا بای ساید خیلی خوبه از این بابت. و اگه میخوای کلا عدد رو بذاری کنار، کسی مثلا میگه که من ریاضی اونقدر دوست ندارم کلا، یا اونقدر تحلیل دوست ندارم انجام بدم، برو کلا اینوستر ریلیشن، بیزنس دیولپمنت، اونجور کارا رو برو انجام بده. اونا کلا مهم. ریاضی خاصی، تحلیل خاصی انجام میده، و با توجه به همین باید تصمیم بگیری که اوکی، اگه تو این کار رو دوست داری، شخصیت جوریه که مثلا میخوای با مردم حرف بزنی، و بعد دیگه اون اکسل و اینا میاد پایین. بعد اون موقع برو زبان یاد بگیر. مثلا اگه تو کشور مثل کانادا هستی، برو مثلا زبان فرانسه یاد بگیر. درسته. اگه مثلا خب خیلی اون مهمتر میشه نسبت به اینکه پس اول باید پایتون بلد خودمون باشی. بدونیم که حالا پس اول باید خودمون بدونیم که به قولی چی رو میخوایم شروع کنیم و اصلا هدفمون چیه. یعنی مهمترینش هم اینه دیگه به قولی، تا دقیقا. بتونیم در رابطه با اون تصمیم بگیریم که حالا باید چه اسکیل رو به قولی افزایش بدیم. چیزی که من فهمیدم، من یک چیزی رو اضافه کنم اینجا، اینه که حتما. آه، کسایی که من چون خیلی دیدم، و آه، کسایی که همه چیز میرن یاد میگیرن و هیچی و بلد نیست. همه چیز رو میخوان، نه نمیتونم بگم هیچی بلد نیستن، ولی همه چیز میرن یاد میگیرن. مثلا میبینی میره طرف پایتون یاد میگیره، میره نمیدونم فلان یاد میگیره، فلان یاد میگیره. معمولا اینا، چون تو هرچی آپشن بیشتر داشته باشی، هرچی اون چیزای انتخابت بالاتر میره، تو بیشتر گیج میشی، نمیدونی میخوای چیکار کنی. هرچی میتونی، و دلیل این که اکثر آدمات مخصوصا تو این جور رشته، مثلا تو رفتی پزشکی خوندی، و پزشکی هم تو تخصص خیلی تخصص های باز میشه به متفاوتی قول. هست و یکی ممکنه که ندونه. آره باز میشه و آپشن زیاد میشه. ولی مثلا یک چیزای مثل فایننس و اینها هم، کلا هر چیزی تو وقتی که به قول معروف آپشن زیاد داری، این خوب نیست. انتخاب کن که تو چی واقعا دوست داری و چی بهت بیشتر میخوره. آیا آدمی هستی که از بچگی دوست داشتی با مردم حرف بزنی و اینجور چیزا، یا آدمی بودی که یک سره با کامپیوتر و اینا بودی؟ اینو که بدونی چی میخوای، حالا برو مهارت هایی که به این مرتبط میشه رو یاد بگیری، نه اینکه بری هر چیزی یاد بگیری. چون تو آخرش میبینی 50 سالت شده و هنوز بله، داری نمیدونی داری چی کار میکنی. کاملا درسته واقعا. اصلا حالا من خودم هم واقعا همین الان هم نمیدونم دارم چیکار میکنم، ولی خب این مسئله خیلی سخته که شما مثلا بخوای واقعا هدفت از به قولی این درسایی که میخونیم یا این رشته‌ای که انتخاب میکنیم مثلا چیه. یعنی آیندهمون رو باید اول ببینیم که تو چی داریم میبینیم. مثلا دوست داریم واقعا، حالا یه سوال تکراریه ولی واقعا که میگن 10 سال دیگه میخوای کجا باشی، اینو باید فکر میکنم از الان اول بدونی تا بعد بتونی که حالا جواب سوالایی که حالا پرسیده شده رو بدی. کاملا منطقیه. و دقیقا. اینکه حالا یک سوال دیگه که پیش میاد کلا، به صورت کلی الان تو سالی که الان هستیم 2024، چه کشورهایی تو این حوزهات بیشتر داره پیشرفت میکنه و ما مثلا اولین شغلمون رو بالفرض کدوم کشور باشیم بهتره. از نظر بهتر بودن درآمدش میتونه باشه، اینکه پوزیشن بالاتری سری بریم هسته، و حالا به بقیه مسائلی که خود بهتر میدونیم. خب این که سوال خوبیه، ولی فکر میکنم همه دیگه الان میدونن که
فایننس چه کشوری بهترین کشور؟ قاعدتا آمریکا. کلا درسته. بازار بورس، وقتی میگی بازار تو منظورت بازار نیویورکه. بازار کی باز میشه؟ بازار نیویورک کی باز میشه. دقیقا. و مثلا کلا خب آمریکا عملا برای فایننس بالاترین جایه، ولی به همون اندازه هم خب رقابت بیشتره. مثلا وقتی میری وال استریت، خب مثلا کسی که تو وال استریت میتونه کار بگیره، حالا چه هج فاند، چه پرایوت اکویتی، چه اینوستمنت بانک، هر چیزی که باشه، خیلی رقابت شدیدی وجود داره اونجا. کانادا هم خب به همون اندازه، چون که نزدیک آمریکایه، خب کانادا هم به همون اندازه پیشرفت کرده. حالا نه به اندازه آمریکا، ولی به اندازه خیلی خوبی. و مهم. مثلا تو توی تورنتو میبینی همه این بانک ها، همه این مؤسسات خیلی معروف هستن. و مثلا بی استریت مثل همون وال استریت تقریبا که توی آمریکایه، ولی دقیقا همه این بیزینس ها اونجا هم هستن. پس این دوتا کشور قاعدتا به فایننس دوتا کشور خیلی خوبی هن. ولی خب کلا هر کشوری که کشور صنعتی شده باشه، کمپانیا بزرگ شدن، پابلیک شدن، به سرمایه گذار نیاز دارن. حالا اگه داری درباره اکویتی یا سهام صحبت میکنی، اگه داری درباره درسته. مثلا اوراق هم همینه دیگه. مثلا اوراق دولتی آمریکا مثلا، خب به قول معروف بهش میگم backed by the مثلا US government، یعنی که این اوراق پشتیبانش دولت آمریکایی، که خب مهم. مثلا حالا بستگی به چه مثلا اوراقی میگیری داره، ولی در کل خب چه بحث اوراق چه سهام، دوتاشون هم حالا این یک بحث خیلی خیلی تخصصی، کلا درسته. انواع حالا اقسام در چیزهایی که توش راستای میشه سرمایه گذاری کرد. آره. دقیقا، حالا در راستای صحبت خودت که اصلا من شنیده بودم که میگن کانادا خواهر کوچیکه آمریکاست، یعنی دیگه کاملا همیشه هواشو داره. حالا تو هم مسائل سیاسی بگیر، هم مسائل اقتصادی و همه مسائل. حالا سوالی که نه. میخواستم بپرسم اینه که چه مدارکی میتونه در راستای هدفم به ما کمک کنه؟ مثلا من خودم شنیدم که برای رشته فایننس یا حالا همون امور مالی CFA میتونه خیلی کمک کننده باشه و چقدر اینا تاثیر داره. اینا حالا اگه لطف کنین توضیح بدین ممنون میشم. ببین، مدرک چیز خیلی مهمیه، ولی داشتن نتورک، آدم شناختن از همه چیز مهمتره. تو میتونی مدرک نداشته باشی ولی خیلی آدم بشناسی، اون خیلی مهم. مهمتر از اینه که مثلا CFA. تو ممکنه کسایی رو ببینی که CFA دارن ولی طرف کار مرتبط اصلا، یعنی کاری که تحلیل گری نیاز داشته باشه انجام نمیده. و همین پس میشه نتورک بگی اولیشه. ولی بعد بخوای حالا تو مدارک مختلف بگی، خب CFA Chartered Financial Analyst که بالاخره مباحث مختلفی رو کاور میکنه، از equity investment یا سرمایه‌گذاری توی سهام، فیکس اینکام، اوراق، دریوتیو یا مشتقات، alternative investment که هر چیزی که غیر از اینا باشه، مثل real estate، private equity، hedge fund. اون میشه alternative investment. quant که میشه کلا آمار ریاضی، economics یا همون اقتصاد، corporate finance یا همون فایننس شرکتی یا همون مالی شرکتی که تو ایران بهش میگن فکر کنم. دقیقا. فکر کنم همه اینا رو گفتم. اینا مثلا تاپیک هایی که CFA کاور میکنه. و خب کسی اگه که CFA بدونه، میتونه به قول معروف تحقیق راجع به همه asset class های مختلف انجام بده تقریبا. CFA بهت یک بیس خیلی خوبی میده که حالا بعد تو میخوای مثلا بری، حالا با توجه به چیزی که دوست داری، یک چیزی رو که کاور کنی، حالا از اونجا بعد دیگه باید تخصص پیدا کنی توش، چون CFA بهت بیس رو فقط میده، یک بیس خیلی خوبی میده. مهم. حالا باید تخصصیش دیگه خودت باید دنبالش کنی. دیگه چه مدارکی فرقش وجود داره؟ حالا یک مدارک دیگه که وجود داره، مثلا بخوای بری همون کاری که گفتم، مثلا بری wealth management انجام بدی، خب CFP خیلی خوبه، یا Certified Financial Planner، که اینا مثلا درباره estate planning یاد میگیرن، درباره succession planning یاد میگیرن، کلا financial planner، یعنی که چجوری ما با توجه پولی که این طرف داره، پولش رو درست بتونیم allocate کنیم به چیزهای مختلف و بتونیم نگه داریم پولش رو براش به این نسل
بعدی و حتی برای ریتایرمنت خود این طرف و یه وقتی که بازنشست میشه. این CFP اگه کسی دوست داره بره اون مباحث، خب CFP خیلی خوبه. اگه کسی دوست داره بره سرمایه گذاری توی به قول معروف چیزایی مثل ریال استیت، هج فاند، پرایوت اکویتی، کلا چیزایی که جدیدترن نسبت به سهام و اوراق که ترادیشنال اینوستمنت بهشون میگن، یعنی چیزایی که مردم خیلی دربارش میدونن، چیزایی که جدید اومده مثل NFT، مثلا چیزایی که جدیده دیگه. مثلا دقیقا اینا متوجه. همه خب یک سرتیفیکت دیگه هست بهش میگن کایا یا Chartered Alternative Investment Analyst که توی آیا؟ Alternative Investment خیلی مد کایا CAIA. آها. یک سرتیفیکت دیگه که خب برای بچه اکاونتینگ بیشتر هست، CPA، دو تا اسم مختلف داره، Chartered Public Accountant یا Certified مهم. Public Accountant، که این برای بچه حسابداری بیشتر، مثلا بحث های تکس و بحث های مثلا اون مدلی رو بیشتر کاور میکنه. حالا چیزی که هسته اینه که خب بیشتر بچه CPA کسایی هن که مثلا میرن توی یک شرکتی اگه کار میکنن، اینا بیشتر اون من فارسیشو دقیقا نمیدونم، ولی مثلا اون فاینانشال استیتمنت ها یا اون فکر کنم دفترهای مالی یک شرکت رو مهم. اینا درست میکنن. کار CFA اینه که اینا رو تحلیل کنه. مثلا یک CPA میاد فکر کن یه مثلا بالانس شیت و چارتی رو اینکام میده. استیتمنت و آها. CPA فکر کن مثلا یه کمپانی، مثلا تو داری توی اپل کار میکنی و داری خب. توش مثلا بحث مثلا حسابدار اپلی فکر کن. خب این تو میای مثلا این چقدر نمیدونم قرض داره، بالانس شیتش چیه، مهم. اسید داراییاش چقدر، اکویتیش چقدر، اینا رو میای درست میکنی، اینکام استیتمنت و کش فلو استیتمنتش رو درست میکنی همه رو. حالا CPA دیگه تو یعنی درسته. تخصص این کار داری. بعضی وقتا میای مثلا یک سری چیزها رو بالاتر میبری، مثلا account receivable، یعنی پولایی که هنوز مشتریات بهت ندادن، مثلا اینا رو میای دستکاری میکنی. کار مهم. CFA اینه که اگه قراره یکی بیاد، این کمپانی اگه قراره که بیاد توی اپل که تو این چیزا رو درست کردی سرمایه گذاری کنه، اون CFA بعد بیاد تحلیل کنه، بگه که ای من فکر میکنم اینجاش دستکاری شده، اینجاش اینجوری شده، اینجاش اینجوری شده، و بعد با توجه به این چیزایی که داری فکر میکنی داره انجام میشه، بیای به قول معروف، حالا بستگی به کاری که داری میکنی، اگه داری مثلا اکویتی ریسرچ انجام میدی، میخوای ببینی که آیا این بای سل یا هولد، یعنی که باید بخریم بفروشیم یا نگه داریم سهمو، خب بعد باید بیای DCF مدل DCF درست کنی، یا هم دیسکانتد کش فلو مدل درست کنی، فورکست کنی چیزایی که داره رو برگردونی به الان، و بعد ببینی که آیا قیمتی که تو در میاری توی مدلت با قیمت که مارکت ولیوی اون سهم چقدر فرق داره. مثلا اگه که چیزی که تو در میاری شده اپل مثلا باید بشه $170، الان اپل مهم. مثلا داره $140 ترید میشه توی مارکت، خب یعنی اپل آندر ولیوه، تو فکر میکنی باید بالاتر چیزی باشه که الان داره ترید میشه، پس باید اینو درسته. بخریم ما. حالا منظور کارشون اینجوری میشه CFA و CPA. پس فرق CPA اینه که میاد اون دفاتر رو درست میکنن. حالا میتونه بره چیزای دیگه هم انجام بده، CPA میتونه بره کاری تکس انجام بده، باشه کلا بره چیز مالیاتی و اینا. دقیقا. این پس شد CPA CFA. کایا که کلا ریال استیت و پرایوت اکویتی و کلا آلترناتیو اینوستمنت هاین. CFP بریم مثلا با آدمای پولدار و اونا چیزای مالیشون رو انجام بدی. مدارک دیگه بالاخره مثلا مثلا CMT هست، Chartered Market Technician، کسی میخواد ترید کنه مثلا اونا میرن مدرک CMT رو میگیرن. مدارک اصلی همونه هم دیگه تقریبا درسته. که مثلا میتونی بگیری و اینا، و خب خیلی هم کلا عالی. بستگی به کاری که داری دیگه. آره. پس در بخوام اینا رو حالا یه به قولی پلن خیلی کوتاه درست کنم و به قولی بگم، اولین چیزی که شماره یکی که وجود داره اینه که بدونی اول میخوای چیکار کنی. یعنی تمام صحبت ما اینه که اول شما اصلا واقعا باید بدونی چی میخوای و میخوای چیکار کنی و تو مراحل بعدی اسکیلاتو زیاد کنی و حالا این کوچولو تو حوزه بگیری و بعد سرتیفیکیتش رو پیدا کنی و اون مدارک رو بگیری. درسته؟ دقیقا همینجوری. آره، چون خیلی تو میتونی مالی. بری کلی مدرک بگیری، در نهایت ببینی که اصلا از کاری که قرار با اون مدرک انجام بدی خوشت نمیاد، دیگه فایده نداره. درسته. آقا خیلی ممنونم از اینکه وقت گذاشتین. امیدوارم که حالا اگه بچه ها دوست خواهش میکنم. داشتن
لایک و کامنت و سابسکرایب کامنت کنن چیزی حتما. هسته دراپ کنین بالاخره، یا من یا آریان جواب حتما. میدیم بهش. حتما دقیقا. خیلی ممنونم، خیلی ممنون که وقت گذاشتین. آقا خداحافظ. سلامت باش، مرسی، فعلا.